چطورین؟ آقا من امروز اومدم بهتون دانشگاهمون رو نشون بدم. دانشگاه ما که اسمش هست University of Duisburg Essen در واقع یه میکسی از دو دانشگاه قدیمی تر اینا خوردن به هم شدن این دانشگاه. واسه همین 2 کمپس اصلی داره، یکی تو دویسبورگ یکی توی اسن، که من امروز دارم کمپس دویسبورگ رو نشونتون میدم و الانم این بخش محوطه بخش ام دانشگاهه که تقریبا میشه گفت ساختمونای اصلی دانشگاهه و بخش اصلی دانشگاهه. منزا یا سلف غذاخوری اصلی دانشگاه اینجاست، حداقل برای کمپس دویسبورگش، و یه عالمه چیزای دیگه. بریم ببینیم چه خبره. الان دارم میرم سمت منزا، سر ظهر، من دارم میرم نهار بخورم. گفتم بهتون این دور و برم نشون بدم. رسیدیم به تقریبا ورودی اصلی ساختمون ام که من از این علامت قرمزه اینجا استفاده میکنم که معلوم باشه از کجا داریم مسیرمون رو شروع میکنیم وقتی دارم میرم جاهای دیگه. پیش به سوی غذا. این علامت آبی هم داستانش دوباره مثل همون قرمز است. هر وقت اینجاییم ازش استفاده میکنم. این دستگاه هم برای شارژ کردن کارت دانشجوییتونه. کارت دانشجوییتون رو میتونید اینجا با پول نقد یا با کارت بانکی شارژ کنین که بتونید برای غذاتون و حالا اگر که توی کتابخونه چیزی پرینت میکنین برای اینا بتونید پولش رو با کارت دانشجوییتون حساب کنید. توی این منزا معمولاً این سالاد بار هست که هم غذای سرد داره هم غذای گرم داره. به جز این هم همیشه توی خود منزا یه سری غذای روز هست که حالا 2 تا 3 تا غذای مختلف معمولاً و یکیش هم قاعدتاً باید ویگن باشه احتمالاً، با یه سری هم ساید دیش و میوه و حالا هر جوری که هر چی که آدم دلش بخواد میتونه بگیره و همونجوری که قبلش گفتم با کارت دانشجوییتون هزینه‌شو میدید. همه این غذاها و همه این اطلاعات هم توی اپلیکیشن خود دانشگاه میتونید ببینید. کنارش هم حتی میتونید ببینید که دقیقاً اون روز چه غذایی توی سلف هست. به جز غذاهایی که معمولاً هست، اسپیشال فور یو هم یه روزایی تو هفته غذاهای هیجان انگیز داره. یه مایکروفر هم کنارش هست که اگه بخواید غذای خودتون رو میتونید گرم کنید. الان هم ساعت تقریبا 12:30 که خب منزا به شلوغ‌ترین حالتش میرسه. از پله‌های منزا که بیایم پایین برمیگردیم سر همین لوکیشن آبی که میتونید برید کافه ویژن. دانشگاه این دور و برای تعداد قابل توجهی کافتریا داره، این یکیشه. یه عالمه خوراکی خوشمزه داریم. من واقعا این کافه رو دوست دارم. و حتی اگه بخواید غذای مید تو اوردر هم میتونید حتی سفارش بدید. با سربزیری دوربینم یه 2-3 ثانیه کنار بیاید، چون واقعا نمیخواستم دوربین رو بکنم تو چش آدما. نمیدونم چقدر با این قضیه اوکیان یا باهاش راحتن، واسه همین گفتم از صورتاشون فیلم نگیرم بهتر. این از کافه ویژن و محوطه جلوی ورودی دانشگاه. برمیگردیم سر لوکیشن آبی، داریم میریم سمت یکی از کتابخونه های دانشگاه. این کتابخونه توی ساختمون امه
و بیشتر برای بچه‌های مکانیکه، ولی خب همه میتونن قطعا ازش استفاده کنن. بریم طبقه دوم که کتابخونه توی طبقه 2 ساختمون امسیه. این کتابخونه هم مثل همه کتابخونه‌های دیگه دانشگاه قطعاً هم میتونید کتاب قرض بگیرید، هم یه سری جا داره برای اینکه میتونید بشینید و درس بخونید که یه ذره دیگه میبینیدشون، و کامپیوتر داره که میتونید ازش برای اینکه دنبال کتاب بگردید استفاده کنید، یا داکیومنت اگه میخواین پرینت کنید از اون کامپیوتر باید استفاده کنید. و اینا هم میز و صندلی برای درس خوندن تو کتابخونه است. برگردیم سر علامت قرمزمون. دارم میرم ساختمون B و یه دونه اتوبوس هست که قشنگ خیلی خوشحال از جلوی این ساختمون میره جلوی اون ساختمون. تا جایی که من میدونم بیشتر بچهای کامپیوتر و اینفورماتیک این ساختمون کار دارن. یه سری لبای کامپیوتر توی این ساختمونه و اتاق یه سری استودنت کانسل ها هم اینجاست، مثلا اینفورماتیک و برای بچهای اینترنشنال مثل من استودنت کانسل ISE هم یه اتاق اینجا دارن که بچه‌ها دور هم جمع میشن. حالا اگر که بخوان برنامه‌ای بریزن یا ایونتی باشه راجبش صحبت میکنن و برنامه‌ریزی میکنن. این هم یکی دیگه از منزا یا کافتریاهای دانشگاهه، بهش میگن کافه اینسکرون که میشه کافه سبز. برگردیم به علامت قرمزمون. این دفعه دارم میرم سمت محوطه L. اونجا دوباره یک کافتریا داریم که من همیشه خوشحال میشم بابتش و کتابخونه میشه گفت اصلی کمپوس دویسبورگ توی محوطه L. خیلی بزرگه، چند طبقه است، نشونتون میدم و یه تعداد قابل توجهی هم کلاس‌ها و سالن‌های مختلف دانشگاهه که اونا رو هم با هم می‌بینیم. اینجا هم گست هاوس کمپوس دویسبورگه که کسایی که به عنوان ریسرچر یا استاد مهمان میان برای دانشگاه مدت کوتاهی میان جوین میشن میتونن تو این گست هاوس ها بمونن.
این هم محوطه بخش ال دانشگاه. این ساختمون قرمزی که میبینید با این چترهای جلوش محوطه کافتریاییه که توی بخش ال که بهش میگن یو کافه. این دستگاه آبی هم که اینجا میبینید برای سلف سرویس دوچرخ است. How cute is that? این ساختمون خاکستری که میبینید هم یکی از هالای بزرگ دانشگاهه که حالا یه ذره بعدتر میرم توش هم نشونتون میدم. و جی جینگ کتابخونه دانشگاه. من خیلی وقتا اینجا درس خوندم برای امتحانام. تقریبا همیشه توی اگزم فیز صبح رفتیم با هم کتابخونه درس میخوندیم و کافتریا هم نزدیک بود، منزا هم تقریبا 5 دقیقه راهه. در نتیجه خب خیلی اوکی بود، برای من خیلی راحت تره تو کتابخونه درس بخونم. اینجا یه تعداد قابل توجه هم کامپیوتر هست که میتونید ازش برای انجام ریسرچ و اینا استفاده کنید. یه سری اپلیکیشن های خاص ممکنه روی کامپیوتر نصب باشه و خیلی از بچه‌ها هم برای صرفا پرینت کردن داکیومنتاشون ازشون استفاده میکنن. این کتابخونه یه تعداد قابل توجهی طبقه داره. من مطمئن نیستم دقیقاً چند تاست، فکر میکنم حداقل 4-5 تا باشه و توی هر طبقه هم یه عالمه کتاب هست، طبیعتاً کتابخونه، هم یه عالمه جا هست که بچه‌ها میتونن بشینن و درس بخونن. طبیعتاً درس خوندن باید تو سکوت انجام شه، ولی الان یه ذره دیگه یه جایی رو بهتون نشون میدم که بهش میگن گروپناربایت ایریا که در واقع شما میتونید برید با دوستاتون اونجا بشینید و حالا اگر که صدا ازتون در بیادم در واقع اشکالی نداره. اینم از جای کار گروهی کتابخونه گروپناربایت ایریا. بریم LX هالم ببینیم که یکی از فکر میکنم جزو بزرگترین هالایی باشه که من حداقل توی کمپس دویسبورگ توش بودم و اگه اشتباه نکنم مثلا جشن فارغ التحصیلی بچه ها هم توی این سالن برگزار میشه. الان خالیه، هیچکی توش نیست و تاریکه، ولی ارزش دیدن داره. خب ما از این سمت اومدیم وارد محوطه ال شدیم. من میخوام از سمت مخالفش خارج شم، برگردم برم سمت محوطه ام و منزا. حوصلتون رو با کل مسیر سر نمیبرم، فقط این تیزر رو از مقصد بعدیمون داشته باشید. دوباره جلوی کافتریا و منزاییم با علامت قرمزمون. این دفعه داریم میریم سمت SG. قبلش یه چیزی بگم راجع به این اسکوترها. اینا یه دونه اپلیکیشن دارن، شما به راحتی میتونید کدشون رو اسکن کنید و ازشون استفاده کنید و یه هزینه کمی هم بپردازید. بجز این اسکوترها قطعاً یه سری هم دوچرخه هست که حالا احتمالاً من داشتم این ور اون ور میرفتم توی مسیر دیدید. این دوچرخه ها هم دقیقاً سیستمشون همین جوریه. اگر براتون عجیبه که چرا این اسکوترها همینجوری هی
بدون برنامه هر جای خیابون پارک شدن، دلیلش اینه که شما هر جایی میتونید پارکشون کنید و فقط خودشون اسکن میکنید و به مسیرتون ادامه میدید. این هم ساختمون SG. اینجا خواستم نشونتون بدم برای اینکه اینترنشنال آفیس اینجاست، توی این ساختمونه و خب معمولا خیلی کمک میکنن. من تجربه خوبی ازشون داشتم. به جز اونم اداره امتحانات توی این ساختمونه و یه سری هم کلاس درس. رسیدیم به آخر این کمپ استور کوچولو. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر که چیزی هست که راجبش کنجکاوید حتما برام تو کامنت ها بنویسید و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. و تا ویدیو بعدی.